گوشه های کار وقتی به دیوار وصل میشه، آهن وقتی آهنه، شما هر کاری بکنید نمیتونید خود آهن رو با دیوار آب بندش کنید. نهایتش اینه که مثلا بتونید خیلی دیگه چیز باشه، اینجوری مثلا به دیوار کیپش بکنید. نهایتش اینه که همینم بازم آب بند نیست، آب از پشتش میاد پایین اگه جای بارانگیری باشه. اینا رو باید الزاماً دورش ایزوگام بکشید. هر چیزی به غیر از ایزوگام جواب نخواهد داد. چسب فوم، نمیدونم چسب آکواریوم، اینا به دیوار نمیچسبه. اگر از چسب فوم که آب رد میشه، چسب آکواریوم اینا هم به دیوار درستابی نمیچسبه و در نهایت آب میده. اینا حتما باید ایزوگام بشه.